صبحتون بخیر، به یه ولاگ دیگه خوش اومدین. واقعا نیاز داشتم اون لحظه که بیدار شدم یه 5 دقیقه فقط فکرم خالی کنم، چون مغزم شلوغ بود و الان احساس بهتری دارم. بریم که روزمون رو شروع کنیم. الان یادم اومد که دولینگومو نزدم و من یه عادتی هم که دارم، چند وقتی که دارم فرانسه دولینگو میزنم. بعد الان تقریبا 174-5 روزه که دارم میزنم. امروزمو نزدم. Mon frère s'appelle Marc. خیلی اصلا عجیبه ولی با دولینگو تمرین کردم، به خاطر اینکه نمیدونم واقعا اینجوری حرف میزنن، دولینگو اینطوری یاد میده و اینش خیلی بده. ولی خب واقعا یه چیزایی یاد گرفتم بعد از 3 ماه زدن، 4 ماه. ایروپور. ولی خیلی دلم میخواد که اینجا یه دونه کلاس فرانسه وردارم با یه استادی و شروع کنم فرانسه خوندن، به خاطر اینکه کانادا واسه PR شدن اگه مثلا فرانسوی بلد باشی و یه نمره خوبی بیاری خیلی آسون تر میشه PR گرفتن. و همیشه دلم خواست زبان دیگه یاد بگیرم، ولی خب مثلا فرانسه رو اونجوری نبودم که حالا وای فرانسه یاد بگیرم. بعد دیگه اینجا که اومدم اینجوری بودم که باید شروع کنم، گفتم اول با دولینگو بزنم بعدم چیز کنم، استاد زبان بگیرم. تموم شد. Amazing. هوای بیرون عجیب دلگیر و خرابه واقعا، هم طوفانه هم بارونه، همه چی با همه. خیلی دلم می‌خواستم رو صبح برم بولتون ولی دیگه نمیشد واقعا تو این هوا. شدنی بودا، نمی‌خواستم دوباره مریض شم. بعد هوا اینطوری میشه من چشم بد جوری دیگه خوش میشه، چون هم با گوشی و لپتاپ و اینا زیاد کار میکنم، هم هوای خود چشمو خوش میکنه. حتما بعد اشک مصنوعی بریزم. من بچه‌ها توی ایرانم میدونم هوا خیلی کثیفه و خشکم هست، تو ایرانم باید واقعا اشک مصنوعی بریزیم، به اضافه اینکه الان همه آدما تقریبا بیشتر از حد مجاز از اسکرین و صفحه نمایش و LCD استفاده میکنن. واسه همین به نظر من حتما بریزین اشک مصنوعی تو چشمتون. میدونید چه جوری میتونین تشخیص بدین اگه خشک چشم دارین؟ وقتی که ضعیفی چشمتون یک سره نیست و غیر منظمه، یه ساعت‌های از روز چشمتون ضعیفه ولی مثلا استراحت میکنین یا مثلا اشک مصنوعی میریزین، چشمتون دیگه ضعیف نیست، خوب میبینه. این یعنی که خشک چشم دارین. فکر میکنم، دکتر نیستم، بر اساس تجربه دارم میگم. بریم قهوه بخوریم. دیشب با پدر گرامی رفتیم یه قهوه جدید خریدیم. اینو گرفتیم. میخوام امتحان کنم چطوریه، با اون خوشمزه است. چقدر درشته پودرش. این واسه دستگاه اسپرسو اصلا. تو از برای همشونی هم زبونی اومدی، تو از
از راه میرسی پر از گرد و غبار، تموم انتظار میاد همرات بهار. چه خوبه بودنت، چه خوبه بودنت، چه خوبه پاک کنم غبارو از تنت. یه روزای عصبانییم دیدین؟ امروز از اون روزاست که من عصبانیم و آماده جر دادن هر کیم که بخواد با هم بد صحبت کنه، بخواد ازم تشکر نکنه، بخواد بگه بالا چشت ابروه، بخواد بهم بگه چرا اینجوری نمی‌کنی، چرا اونجوری نمی‌کنی. من جرش میدم امروز. بچه واقعا الگوی زندگیتون رو من نذارید، ازتون خواهش فکر کنم 8 ثانیه شد. حس میکنم این سرم و بعد از این شامپوهای ضد شور و خارش بزنم یه مدت میخوره، بعد پوسته شد. فکر کنم خیلی خوش شده پوست سرم. روغن نزدم چند وقته، به نظر خوب میاد قهوه‌اش. بچه‌ها میخوام بهتون یه ترکیب یاد بدم که ازم تشکر بکنین و حس رتتویی بهتون دست بده. به یک عدد شکلات تلخ 100% نیاز دارین. به اضافه اینکه شکلات 100% دیگه سالمه دیگه، میدونین قند و شکر و اینا نداره. و من مورد علاقه ترین شکلات 100% تلخم این مال لینته که پرتقال داره توش و خیلی به نظرم خوشمزه است. البته میگم خالیش نه. اجازه بدین ترکیب طلایی رو بهتون یاد بدم و ترکیب برنده. یه تیکه میکنین انجیر، از این انجیر کوچیکا. خب اینا رو از ایران مامان بزرگ عزیز جون دل ماه قربونش برام فرستاده، به خاطر اینکه میدونه من عاشق انجیرم و من مامان بزرگم همیشه مثلا سفر میرفتیم هر جا میری با مامان بزرگم خب دست میکنه تو جیبش انجیر در میاره، بعد میگه بخور مثلا فشارت نیافته، بخور جون داشته باشی. بعد خیلی حس خوبی میده آدم احساس کنه که یکی دوستش داره، حواسش بهش هست. و خلاصه این انجیرا رو مامان بزرگم به درخواست من فرستاده. مرسی مامان جون. یه ذره از این شکلات تلخ برمی‌دارین، کم بردارین به خاطر اینکه خیلی تلخه. و اینجوری میدونین که قندی که دارین باش میخورین شکر نیست و یه چیزیه که فیبر داره، چون خرما و انجیر و اینا اوکیه بخورین، مثلا عسل و شکر و اینا عمل نمیکنه که یهو وارد خونتون بشه و یهو اینجوری قند خونتون بره بالا. ببین هر بار میخورم سورپرایز میشم از ترکیبش. مشکل از شیر بادومیه که میذارم تو قهوهم که تو خونه خوب در نمیاد، واسه همین اینجوری کفی میشه شیرم، در نمیاد خونش. بچه من خیلی وقتا هی وای میستم جلو آینه، بعد میگم که مثلا یه ذره اینجام چربی داره، یه ذره اینجام چربی داره، اگه این بره یه ذره بیاد پایین‌تر، بعد این اینجوری بشه، اون اونجوری شه، پام اینجوری شه فلان، مثلا من دیگه به هیکل ایدئالم میرسم. ولی یه وقتایی واقعا من خودتو جلو آینه ببینی اصلا همینجوری وایسی و بگی من این بدنم رو دوستش دارم و مرسی که برا من کار میکنی، مرسی راه میری، مرسی با میای باشگاه، مرسی میدوی. و من واقعا اینطوری هستم یعنی شاید مثلا وایسم جلو آینه یا مثلا بیام بگم میخوام درصد چربی بدنم بیارم پایین‌تر یا میخوام این کارو کنم، میخوام به اون برسم، اینا هدفه و به نظر من خیلی مهمه که تو ذهن آدم جدا کنیم دوتا چیزی از هم. یه سری هدفامونه، یه سری اون استیت و حالتی که الان توشیم و خب من باید بپذیرم که نیکی الان بدنش این شکلیه و مثلا هنوز اون کاتی که میخواد نشده و شاید هم نشم، تا نمیدونم، شاید اصلا نشم هیچ وقت زندگی، شاید توپل‌تر شم مثلا. خب و مهم اینه که الانمو دوست داشته باشم واقعا، چون ما الان فقط الان رو داریم، یعنی اگه بهش فکر بکنی تو آیندت هم الانه و همیشه تو لحظه حالی. خب ما هیچ وقت به صورت فیزیکی گذشته یا آینده رو نمیتونیم تجربه بکنیم، به خاطر همین این لحظه‌ای که باید دوستش داشته باشیم، ازش تشکر کنیم که اونم بهتون نتیجه بهتری بده. خواستم اینو بگم که یک موقع این
گیرای بدنی و مثلا هدفهایی که برای خودتون میذارین تبدیل نشه به هیت و دوست نداشتن و اینسکیور بودن و کم بوده اعتماد به نفس. همشو برعکس کنین. ببینم چه میکنین بزن بریم باشگاه که خیلی دیره. تا حالا دیدین مثلا من بگم بزن بریم باشگاه خیلی زود دارم میرم؟ نه بچه تو این چنل از این اتفاقا نمیفته. من از خونه زدم بیرون و یه غروب خیلی خوشگله حس میکنم دارم میدام که برسم نشون بدم. خیلی خوشگله. چه آسمون واقعا این شکلیه. یعنی واقعا دوربین الان عدالت رو برقرار نکرده به خاطر اینکه خوشگلیش در دنیای واقعی حتی از این هم بیشتره. من برم یکم بشینم بغل آب و لذت ببرم. جنگی 2 تا کیسه آووکادو هم خریدم. حراج کرده بود 2 تا بسته‌شو گذاشته بود $5. خیلی دیگه ارزون بود. یعنی 8 تا آووکادو $5. من برای اینکه نمیرم یک عدد موز کوچولو میخورم و بچه‌ها من عاشق میوه‌های کوچولو ام. یعنی این موز عادیه و این موزیه که من خریدم خیلی به نظرم بامزه است. تو ایرانم عاشق موز ایرانیا بودم که خیلی کوچیک بود. از میدون انقلاب همیشه میخریدم. یه ذره بافتش ولی این فرق داره، خیلی فشرده تره. من خیلی دوست دارم. یام برای اینکه ذره بیشتر ته دلمو بگیره کره بادوم میزنیم روش. من ته دلمو نگرفت، یه ذره دیگه موز عادی برداشتم. وایسین آقا تا نریخته من یه ذره دارچینم بهش بزنم. خوبه. من حاضر شدم و دارم میرم. شما سعی کنید حدس بزنید ایونت کیه. من بهش میگم که بیا دقیقه تو بلاگم، به خاطر اینکه مطمئنم تو یوتیوب دیدینش. فقط ساعت 7 شروع میشده، الان ساعت 7، 20 دقیقه راه. یه چیزی هم میخریدی میبری، من نخریدم. ایونت جیمشونه. من تا حالا نه باشگاهشون رو دیده بودم نه خود من با نیکی دوست شدم بچه‌ها. خیلی خوشحالم که باهاش دوست شدم. نیکی و سامی خیلی از کارهایی که میکنن خیلی شبیه همه و اینکه کاری که من میکنم هم شبیه ایناست. نه اینکه کلی قرار با هم دیگه کار باحال. آره خیلی باحال. خیلی دوست دارم که اینجا مثلا کامیونیتی جدید پیدا کنم. مثلا ادونچر باحال اینا. بیا با گروه تو داری دوست میشی. ویژن بوردت نشون دادی؟ آره ویژن بوردم بچه‌ها دیدم. برای خودم بهتون نشون. بچه‌ها اوکی ان همه تو ویدیو باشن؟ همه اوکی ان باشن. خیلی کار باحالی بود.
هر سال ما این کارو میکنیم. من فکر کنم مال ساندرینه. نه این برای منه. آها اوکی. دو مال من، این برای منه. من برگشتم خونه و الان میخوام بخوابم. بعد داشتم سس پستو رو نگاه میکردم رسیپیشو دوباره و دیدم لیمو ترش داشت. تو ویدیو قبلی یاد دادم. انقدر هرس خوردم گفتم بهتون بگم 2 تا قاشق لیمو ترشم میخواد. ازم نپرسین که چرا لپم رنگیه، فقط خواستم بگم به جای 3 تا سیرم یه دونه سیر داشت. نظرتون شدنیه که یه رسیپی پستو رو اینقدر اشتباه یاد بدم؟ فردا صبح میبینمتون. نه یادتون نره که قبل خواب نخدندونتون رو بکشید. صبح بخیر. من دارم میدوام که برسم به قفل ناخونم. 3 دقیقه دیر شده. الان میرسم ولی بچه الان هنوز روغن رو ناخونمو نشستم ولی خوشگل شد به نظرم. با استایل رخت خواب رفته بودم رسما و نمیدونم زیادی تیر است یا باحاله. من شیر اوت گرفتم و خدا شاید اگه بد باشه واقعا ناراحت میشم، به خاطر اینکه شیر اوت هم کلا نمیخورم. من بیشتر بادوم میخورم سر اینکه هم قندش زیاده هم کلش کربوهیدراته. یعنی اصلا شیر گاو بخوری خیلی بهتر از اینه که اوت بخوری به نظر من حداقل. این ورژن باریستاشه، هیچ باریستایی نداشت که با بادوم باشه، به خاطر همین اینو گرفتم و واقعا دلم قهوه خوشمزه می‌خواست. میدونستم که اگه یه شیر خوب نخرم همینو میرم بیرون قهوه می‌خورم. واسه همین گفتم که آخرش خونه درست کنم بهتره تا برم بیرون. من با مامانم و بابام اومدن پیاده روی دیگه می‌خواستم بمونم خونه هی ویدیو بگیرم. مامانم گفتش نه بابا بیام ستایی بریم بیرون. من گفتم باشه. امروز زدم بیرون ولی چون مثلا بابام دوست نداره تو ویدیو باشه اونقدر نمیتونم بیرون ویدیو بگیرم. پس جایی که سعی کنم میگیرم. این پل لاینز گیت رو تا حالا پیاده نرفتیم؟ من که تنهایی میترسیدم برم چون خیلی ارتفاعش زیاده. امیدوارم نترسم. به امید اینم که بعد از پل لاینز گیت اینجا یه دونه غذا ایرانی هست راضیشون کنم بریم اونجا رستوران. دلم جوجه کباب ترش میخواد. غذا سفارش دادم هر چی فکر کنید. خب بچه ها من یه چایی درست کردم، چای پپرمینت و از بیرون که برگشتیم آقا هم سرد بود هم غذا خورده بودیم پر دیگه، هر ستامون ولو شدیم قشنگ یه حال سنگین خسته خواب و همه تو گوشی و اسکرول و اینا. بعد داشتم به این فکر می‌کردم که واقعا تا حالا شده اسکرول کنیم و احساس کنیم که چقدر حالم خوب شد بعد از این اسکرول کردن، چقدر لذت بردم از اسکرول کردن، چقدر احساس کافی بودن بهم دست داد. هیچ وقت تا حالا شده واقعا یه برام سواله از لحاظ فکری برای مثلا شاید یه نفر دیگه واقعا این اتفاق رخ بده، شاید مثلا اینسپایر بشم و مثلا انگیزه بگیرم واسه یه سری کارا، ولی هیچ وقت احساس کافی بودن بهم دست نمیده و همیشه وقت بعد از اینکه سوشال میدیا رو نگاه میکنم احساس خواستن و نیاز دارم و اینجوری هم که نکنه مثلا واقعا هدفمندانه است سوشال میدیا که این احساسو بهت دست بده، میتونه احساس کافی بودن بهت بده ولی همیشه احساس نیاز بهت میده و همیشه بعدش یا دلت میخواد یه چیزی بخری یا دلت میخواد که یه سری چیزی به دست بیاری یا دلت میخواد حتی یه سری دانش به دست بیاری، یعنی فرقی نداره از چه جنسیه، حالا میتونه هم جنسش خوب باشه هم جنسش بد باشه. بگذریم از اسکرول کردن سوشال میدیا. من یه پازل خریدم چند وقت پیش، یعنی مامانم واسه تولدم یه پازل خرید برام. بعد ما قدیما خونمون خیلی پازل درست میکردیم، مثلا مونالیزا رو درست کرده بودیم، خیلی من دوست داشتم، همیشه یا پازل یا لگو. خلاص اینجا همش داشتم فکر می‌کردم که به جای اینکه مثلا میای خونه اسکرول کنی یا مثلا اون تایم تفریح و استراحت تو بشینی دوباره
سال پای یه چیز دیگه، یا بخواب یا مثلا یه فعالیت آروم انجام بده، مثل حالا پازل. حتی پازل مثل کتاب خوندن هم نیستش به نظر من، یعنی فکرتو درگیر نمیکنه. حالا منتظرم سخا بیاد با همین دیگه اینو درست کنیم. به اضافه اینکه خیلی خوشگله به نظرم طرحش. مامان نمیشه بیای؟ مامانم منو کشته، سخا منو کشته. ما اینقدر پیاز خوردیم با این کبابا نمیتونیم با هم دیگه حرف بزنیم. تو که نخوردی، من خوردم. چرا؟ منم یه ذره خوردم. آقا من یه دونه از این بردا هم گذاشتم زیر دستمون که بتونیم پازله رو تکونش بدیم. حال کرد. جینیس، یعنی دختر بده large pieces easy to see and hold. کاش اون یکی جعبه‌اش هم می‌آوردیم همه رو یهو خالی کنم. نه اون که خالی نباید بکنی، بریز توی. خب این درش عکسشو تو چی ببینیم پس؟ تو چشم. گوشه‌های خود را به ما بسپارید. اگه گوشه دیدی بفرستیم برا. بیا حقیقتا انگیزم از دست دادم برای درست کردن. بخوابیم دیگه بسته. خوابم میاد. بریم اسکرول کنیم بخوابیم. بود عادت نداریم غذا من که سرم داشت گیج میره. اینقدر گوشت هم عادت نداریم بخوریم. روشم بستنی خوردیم. خوردیم؟ آره. یه نه غلیظی گفت. مامان شما میگه نه من بستنی نمیخورم. قند داره خوبم نیست. بعد کل بستنیتون رو میخورم. این قرمزا بریز اینجا، اونه که خیلی قرمزه. یه کنسرت خوبم دلم میخواد اینجا پیدا کنیم بریم با هم دیگه. شماعی زاده مثلا. به خدا داشتم فکر کنم اوزون سوزون زوزونو بخونه برامون. نه زرگری. آره همونو میگی. اوزون سوزون زوزون. وای ببین انقدر بهم خوش میگذره، من هر از چنگوی تو باشگاه فقط اینو گوش میدم. دروغ میگی. به خدا انقدر، یعنی همه رکوردای کاردیوتون رو میزنین. اوزون سوزون زوزون. ولی من هیچی گوش نمیدم، تو گوشم هیچی نمیزنم. مامانم مثلا نمیدونم انرژیشو از کجا میاره. من 6 صبح بلند میشه، 5 رو بلند میشه، میره مثلا مدیتیشن میکنه، ژورنال مینویسه، باشگاهشو میره، برمیگرده، غذا واسه ما میذاره، صبحونه خودشو درست میکنه، غذا واسه سر کارش برمیداره، میره سر کار، میاد دوش میگیره این وسط. بعد تازه مثلا وقت اضافه هم میاره، میاد با من مثلا سر کله میزنه، دعوا میکنه. آخرین بار اصلا ما کی دعوا کردیم انقدر میگیم؟ نمیدونم الان خیلی اسم 5 دقیقه پیش. دعوا نمیکنیم هیچ وقت، هی بحث میکنیم. مثلا اینجوری نیستیم که قهر واقعا حالا ما قهر نکردیم. چرا من یه بار باز قهر کردم. من نفهمیدم. ولی تو نفهمیدی مطمئنم، چون مثلا نصف روز تو من چون که درک نمی‌کنم، یکی تعارف رو درک نمی‌کنم، یکی هم قهره. من اصلا تا حالا تو زندگیم قهر نکردم. اصلا نمی‌فهمم کسی با من قهر کرده یا نه مثلا قهر اینجوری نیستش یه موقع مثلا بیای بام حرف بزنی جوابتو ندم. درونی مثلا ناراحتم. چه لطیف. یکی دیگه هستی که ما تقریبا 12 دقیقه اصلا حرف بزنیم. بس دیگه این که درست نمیشه. ساعت 1:30 صبح و من طبق همیشه رفتم تو گوشیم که دیر شد. متنفرم از این کار، یعنی اگه یک دونه چیزی رو بخوام انتخاب کنم واسه سال جدید تغییر بدم، دیسیپلین و عادته و درست خوابیدن. یعنی درست خوابیدن واقعا تایم مشخص داشته باشه و این ساعت نباشه. یه چیزی میخوام برات تعریف کنم که هم خنده داره هم دردناک هم چندش. من امروز صبح فهمیدم که بابام از وقتی اومده داره با مسواک من مسواک میزنه و جفتمون از یه دونه مسواک استفاده میکردیم. بعد من صبح که کلی جیغ زدم و اینجوری بودم که بعد خیلی بد بود. از اون بدتری که الان دوباره من داشتم مسواک میزدم، وسط مسواک زدن این یادم اومد و دوباره داشتم با همون مسواک میزدم که بابام دوباره شب با اون مسواک زدم. خلاصه از فردا امیدوارم یادم بمونه که با اون مسواک نزدم. دیدیم با دوستتون میریم مسافرت، بعد اینجوری شب نمیخوابین، میشین با هم که حرف میزنین تا صبح. الان همچین حسی دارم نسبت بهتون. دلم نمیخواد بخوام، یه شیطنتی دارم که دلم میخواد هی براتون چیزی تعریف کنم. دلم تنگ شده برای دوستان. بچه‌ها خیلی زیاد، خیلی سخته این که دوستات پیشت نیستن. یعنی مخصوصا من مثلا
دوستای صمیمیم از خیلی کوچولویی با هم دوستیم و واقعا سختمه که پیشم نیستن، چون داشتم باشون حرف میزدم و میگفتم که تا حالا مثلا تو 10 سال اخیر پیش نیومده 1 سال هم دیگه رو نبینیم. فکر کن مثلا 10 سال یه نفر تو زندگیت بوده و یهو غیب میشه نیست. یه تیکه از قلبم واقعا همیشه ایران میمونه، ولی این دلیل نمیشه که ناراحت باشم. یعنی این فقط مسیر زندگیه، میدونین چی میگم؟ حس خوبی دارم ولی جدیدن شبا مدیتیشن میکنم و من هر بار مدیتیشن میکنم به فکر فرو میرم. بچه این دنیا خیلی بزرگتر و اسرارآمیزتر و جادویی تر از چیزیه که ما داریم زندگی میکنیم. اگه مثلا یه مدت مدیتیشن کنیم یهو میشین اینجوری که نکنه اصلا سر کاریم هممون و زندگی کردن یه چیز جادویی هیجان انگیزه عجیب غریب خفن فلانه و اصلا میتونه خیلی عجیب غریب باشه. نمیدونم ولی من که اینطوری میشم هر بار مدیتیشن میکنم. چرا کارو خاموش میکنم؟ بالاخره تو خونه قهوه خوشمزه در اومد. دلیسیوسو. به این درخت و دوست عزیز که یه ذره خوش شده یه ذره که جرس کنم بعد خود خوش شده زیاد دقت نکنیم. خیلی ناراحتی براش. هر کاری که از دستمون برمی اومده رو داریم انجام میدیم که به زندگی برگرده. امیدوارم واقعا برگرده. قربونت برم تو خدا برگرد. من داشتم ناهار میخوردم بعد قشنگ تو گلوم گیر کرد و هر بار گوشت و مرغ تیکه‌ای میخورم مثل دیروز وسط غذا یهو چیز میشه تو گلوم میمونه و اینجوریام که دلم میخواد ویگن بشم ولی حس میکنم نمیتونم. خیلی درگیرم با این داستان. اینجوریام که خب یه چیزی که انقدر بدنم داره پس میزنه رو واسه چی به زور بخورم چون مثلا پروتئین داره. مثلا پروتئینمو یه جور دیگه تامین کنم. ولی نمیدونم. حالا بگذاریم. الان میخواستم خودمو مجبور کنم که هر جوری شده کتاب بخونم به خاطر اینکه تمرکزم اومده پایین و بیشتر از 2 صفحه نمیتونم کتاب بخونم. ولی اینجوری بودم که واقعا چه ورزشه 2 صفحه خوندن. 3 ماه 24 صفحه خوندم. میدونین چی میگم؟ واسه همین میخوام خودم مجبور کنم هر جوری شده الان 50 صفحه اینا بخونم و برام مهم نیست چقدر طول بکشه یه خط رو 10 بار بخونم، چون مثلا من یه خط رو میخونم بعد به خودم میگم مغزم یه جا دیگه است. میخوام انقدر بخونم تا مغزم بمونه رو کتاب و بتونم تمرکز بکنم، چون به نظرم افتضاحه. من الان چون درسم نمیخونم دیگه اصلا هیچی نمیخونم. میدونین خیلی به نظرم بده. باید بشینم اینو بخونم. دیگه امروز عصبانی بودم قشنگ. باید بشینم اینو کتابا رو تموم کنم به خاطر اینکه میخواستم اینو تا آخر دیسمبر تموم بکنم و چون که 12 هفته‌ایه کل زمستون اجراش بکنم. یعنی پلنم این بود. با من همراه باشید در کتاب خوندن. من نیم ساعت خوابیدم چون داشتم میمردم و واقعا کتاب خوندن از قرص خواب بهتر عمل میکنه. اگر مشکل خواب داریم به نظرم شبا کتاب بخونیم و همون دقیقه اول خوابتون میبره. چشمام اینطوری بود ولی نشستم دوباره پاش چون به خودم قول دادم واقعا نمیخوام اینجوری شم که نخوندم و نکردم این کارو. قول دادم دیگه باید بشینم. خب آقا مسئله‌تون، من الان صفحه 80 این کتابم و وقتی شروع کردم صفحه 20 نمیدونم 4-5 اینا بودم. خوب خوندم واسه مثلا این چند ساعتی که نشستم. از ساعت فکر کنم 3 اینا نشستم تا الان ساعت 6:30. 3 ساعت و نیم. حس میکنم خیلی کند خوندم. درسته که وسطش خوابیدم و مثلا چیزی خوردم و اینا، ولی یه دلیلش اینه که این کتاب انگلیسیه و خب من اونقدر روون نیستم تو انگلیسی خوندن. میفهمم که چی میگه ولی خب یه ذره قطعا بیشتر از فارسی طول میکشه. این اولی مسئلهش. دومی که رمان نیستش و مثلا کتابای اینجوری که نیاز به دقت و توجه زیاد داره مثلا هی مثل ویدیو آموزشی ممکنه بیشتر حواست پرچه تا مثلا یه فیلم فان که میشینی میبینی. ولی خب اینکه خودمو مجبور کردم خیلی حس خوبی بهم داد و الان صفحه 80 کتابم میخوام تا 100 بخونم. اون تا الان کلاس فیگر اسکیتینگ دارم. مثلا من حاضر شدم برم، در نتیجه شب قبل
قبل خواب اون 20 صفحه‌ام میخونم و تمومش میکنم. یعنی مطمئنم که این کار میکنم. بعد باحالیش اینه که هرچی بیشتر خوندم خیلی تندتر شد تمرکزم و راحت‌تر شد برام. سخت‌ترین قسمتشون شروع است، اینه که اون وسط رو رد کنی که خسته میشی. بعد یهو الان مثلا حوصله دارم بشینم بقیه‌شو بخونم. اگه کلاس نداشتم قطعا میشستم. خواستم بگم که کتابتون رو بخونید چون واقعا حتی همین یه ذره که خوندم قشنگ احساس کردم مشکل من در دیسیپلین داشتن و اون سیستمی که بهش نیاز دارم اون کتاب داره توضیح میده و قشنگ اگه من اینو اجرا کنم تو زندگیم حل میشه مشکلاتم. چای دستمه. اگه گفتین در حال انجام چه کاری بودم، در حال ضبط تینبات بودم با چاییم. خبر خوب این که من چند وقت دارم اپیزودهای تینبات رو دوباره ضبط میکنم. واسه اینکه میخواستم مرتب منظم باشه دارم جلو ضبط میکنم که مطمئن بشم به برنامه میرسه و واقعا دارم روی هر موضوع و تاپیکی که حرف میزنم فکر میکنم خوب باشه، به کارتون بیاد، مفید باشه و باعث بشه که یه ذره زندگیمون راحت بشه. یه جورایی چای هم میخوریم، چای صحبت بیشتر. اول سال میلادی جدید منتظرتونم در تینبات هم به غیر از اینجا و در ویدیو بعدی هفته دیگه میبینمتون. عاشقتونم خیلی زیاد. کامنت یادتون نره بذارین و من میخونم و به خدا میشینم میخونم و هر موقع ناامیدم، هر موقع داونم، فقط کامنت های شماست که منو میکشینه بیرون و دوباره ویدیو میگیرم و دوباره ادیت میکنم و هر هفته برمیگردم. یادتون نره که ما با هم دیگه این چنل رو ساختیم. دوستتون دارم. بای بای.